الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الجنة للموحدين والنار للمشركين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المنتجبين المنتخبين، ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. عزیزانی که دیشب تشریف داشتن، انگیزه به قیام ابا عبدالله الحسین علیه السلام مطرح شد که بعضها کم لطفی میکنن، فقط تمام چیز را منحصر میدارن به این که 4000 نامه کوفیان آمد به ابا عبدالله الحسین، به خاطر اون مسئله قیام نکرده. چیزهای دیگری هم بود، مسئولیت هایی که داشت، داستانش مفصل که دیشب اشاره کردیم به اونها. اما عرض کردم که یزید ابن معاویه این نواسه ابو سفیان خون آشام دستور داده بود که باید از کسانی که حراس از اونا داشت، از جمله ابا عبدالله الحسین علیه السلام، بیعت بگیرن. دو کس را زیاد رویش تأکید کرده بود. یک، وجود مقدس آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام. دوم، عبدالله ابن زبیر. موقعی که آمدن حاکم مدینه خبر داد و مولا ابا عبدالله الحسین علیه السلام که باید بیایی به دارالحکومه و در اونجا بیعت بکنی با یزید ابن معاویه، ابا عبدالله الحسین علیه السلام ترجیح داد به این که باید برود با اینها ملاقات بکند. به این کار را کرد. حالا یکی از دلایلش این که خودش ترجیح داد. دلیل دیگر این که حاکم بودن اونها در اونجا و می توانستن با زور و جبرم آقا را بکشانن به اون مجلس. به هر حال به مجرد این که خبر شد عبدالله ابن زبیر که ابا عبدالله الحسین علیه السلام را برای بیعت طلبیده‌اند، شبانه دزدانه از مکه حرکت کرد. ببینید دو تا حرکت در اینجا موجود است. یکی حرکت خداپسندانه، یکی حرکت ریاست طلبانه. عبدالله ابن زبیر که هوای حکومت و خلافت به سر داشت، از بیراهه ها حرکت کرد، شبانگاه حرکت کرد. کسی باید مزاحمش نشود. در اونجا خود را مخفی کرد در چندین جا برای این که تجهیزات به وجود بیاره، مبارزه کنه با یزید و قدرت و دولت و حکومت و خلافت را بگیره. اما ابا عبدالله الحسین علیه السلام برخلاف این مسئله بود حرکتش. اون از راه پشته ها حرکت کرد. اما ابا عبدالله الحسین را عزیزان آمدن گفتند، نزدیکانش گفتند، برادران رضاییش گفتند، برادران که نسبت به ایشان داشتند آمدند، هر قدر به ابا عبدالله گفتند که برو از اون راهی که عبدالله ابن زبیر استفاده کرد و خود را صحیح و سالم به مکه رسانید، نکند مأموران حکومت و دستگاه شما را اذیت بکنند. اما ابا عبدالله الحسین مقصدش این نبود که بیاید حکومت را به دست بگیرد، یزید را از بین ببرد، خودش بشیند به جای یزید. قطعا این مسئله نبود. حالا اگر زمینه فراهم میشد از اون اولها ممکن بود این مسئله، اما خواسته اینها فقط ترویج دینه. میخواست مسئولیت خود را در قبال الله جلت عظمته رفع بکند.
آقا ابا عبدالله الحسین از بیراهه حرکت نکرد. چرا؟ سیاستش عین دیانتش بود. اما سیاست عبدالله ابن زبیر سیاست خدعه و نیرنگ و فریب و ریاست طلبی بود. از بیراهه حرکت کرد. ابا عبدالله الحسین خودش رسان تا مکه معظمه. حالا جریان مفصل اگر زندگی بود انشاءالله شب‌های دیگر هم در خدمت شما هستیم. فقط این مسئله را خواستم امشب برای یک کلمه به عزیزان، اونهایی که مطالعه ندارن، مخصوصا نوجوانان عزیز ما که از داستان کربلا اطلاع ندارن، این را بدانن. ما سیاست داریم عین دیانت و سیاست هم وجود دارد. سیاست خدعه، نیرنگ، فریب، بالای گرده مردم سوار شدن، بیت المال را حبس کردن، معیشت خودش را فراهم کردن که اونها از اهل بیت پیغمبر دور است. و این نکته را انشاءالله در نظر داشته باشید. حرکت ها ادامه داشت در هر مقطع از این جاهایی که ابا عبدالله الحسین علیه السلام میرسید. فقط کارش امر به معروف و نهی از منکر بود. چهره خبیث اموی ها را آشکار می ساخت بدون اینکه ترس و هراسی داشته باشد. امام حسین که عبدالله ابن زبیر نبود که پنهانی حرکت بکند و امروز مردم سنگ خلافت او را به سینه بزند. حسین ابن علی فرزند رسول الله، فرزند امیر المؤمنین و در خط امامت و ولایت بود و این حرکتش خدا پسندانه تا این که رسید کربلای معلا. در اونجا هم روز اول، دوم، سوم الی روز تاسوعا که امروز باشد. مانند امروز ابا عبدالله الحسین علیه السلام را چنان در علقه معاصره قرار دادند که در هیچ وقت از زمانی که ورود پیدا کرده بود ابا عبدالله الحسین در کربلای معلا این گونه علقه تنگ نشده بود برای ابا عبدالله. رفت و آمدها کنترل بشه، حلقه های امنیتی پشت سر هم. میدانستم که چندین بار عرض کردم دیشب پریشب که چندین مرتبه ابا عبدالله الحسین دستور داد به برادر قهرمانش سپه سالار کربلا که برو آب بیار و اون صفحه ها را شکست، آب به خیمگاه آورد. مسئله ای که قابل تذکر میدانم اینه، این که میگویم از روز اول در خیمگاه آب نبود تا روز عاشورا، این قطعا دروغ. اگر این چنینی بود اصلا سوال برانگیز میشد. خود ابا عبدالله در مسیر راه آب داشت با خودش. کاروانی که حرکت میکنه، کسی که میخواد بار سفر ببنده، همه تدارکاتش هم در نظر میگیره. به حد ابا عبدالله الحسین با خودش آب داشت در مسیر راه. میدونست با اون علم امامتش موقعی که حر ابن یزید ریاحی آمد محاصره کرد حسین را که دیگر اجازه نمیدن به ابا عبدالله الحسین علیه السلام به چهره حر و اون سران و لشکری که با خودش بود یک نگاه انداخت که از بیابی میخواستن به هلاکت برسن. ابا عبدالله الحسین علیه السلام بهش فرمودن ای حر، میدانم آمدی جلو مرا بگیری، اما در این صحرا آبی هم نداری. میدانم خودت تشنه هستی و یارانت و لشکریانت. اشاره کرد به باب الحوائج ابوالفضل العباس، این ساقی تشنگان. عباسم آب بده برای اینها، به دشمن آب میده. چه عملی از خود نشان میده ابا عبدالله و اون سنگ دلانی که قطعا بوی از انسانیت نبردن و قلب اینها را شیاطین همه کمند انداخته و آنقدر آهنین ساخته که حتی انسانیتشان فراموش شده. این روز تاسوعا که آخرین روز بود و امشب هم که آخرین شب از حیات حسین و یاران حسین هست، شدیداً در محاصره قرار داشت. امون کسایی که در لشکر حر بودن
امین امشب در محاصره دارن ابا عبدالله الحسین علیه السلام را. تشنگی اونجا را فراموش کردن. این نمک نشناس ها، آخر اگر کسی به کسی احسان میکنه قطعا در یک موقع میخواد احسان یک کسی را ادا بکنه، اما اینها این کار را نکردن. ابا عبدالله را در مضیقه قرار دادن. به هر حال امروز و امشب صحنه‌های عجیبی در کربلای معلا رخ داد. صحنه ها دلخراش بود. اصحاب رسول الله که در کنار ابا عبدالله الحسین علیه السلام در اونجا بود و اصحاب حسین شدن که از بهترین اصحاب بودن، اینا امشب حراس نداشتن از چیزی. در داستانها میدرسم وقتی برادر بزرگوار ما جناب حاجی آقای مبشر گرفته شود، داستان امشب چنان عبرت انگیز است. بریر ابن خزیب یکی از یاران ابا عبدالله الحسین علیه السلام است. میگن اون شخصیتی بود که در هیچ موقع از زندگیش با کسی شوخی و مزاح نداشته، اما در این شب عاشورا با عبدالرحمن مزاح کرد، شوخی کرد، خندیدن با هم. عبدالرحمن قرض شد، برای چه خبر ایسا؟ این شبی نیست که تو بخندی. گفت یگانه رنج ما و یگانه مصیبت ما فقط داد و فریاد این کودکان ابا عبدالله است که العطش می‌کنند. و الا من شادم، چرا شاد نباشم؟ مقام و جایگاهم را حسین ابن علی به من نشان داده. تا به این حد اونا آمادگی داشتن برای شهادت، شهامت داشتن که شهادت نصیبشان شد. به همه حال عزیزانم، امشب شب عاشورا، شب مصیبت، شبی که من یقین کامل دارم. من یک مثال ساده میزنم، بعد انشالله وارد میشم به این رو. اگر از کسی پدرش بمیر، یکی از نزدیکانش بمیرد، مجلس عزا برای اون برپا بکنن، آیا این پسر و اون خانواده و وابستگان در خود اون مجلس شرکت میکنن یا نه؟ یقینا این کار رو میکنن. اما بدانید که صاحب عزا حجت ابن الحسن المهدی است. امشب مبادا غافل شوید. من که قابل نیستم، اعتراف میکنم، اما شاید آقا امام زمان در کنارتان نشسته باشه. چرا؟ من از کجا میگم؟ شما همه میدانید کسایی که مشهد مقدس رفتن به بابوس آقا علی ابن موسی رضا. خواهران دقت بفرمایید، خواهران عزیزم، امشب شب مصیبته. به خاطر زینب کبرا سلام الله علیها خاموشی را، سکوت اختیار بکنید. در مشهد مقدس یک کوچه ای است به نام کوچه نوان. تاریخ نشان میده. حالا ممکن این قضیه از 100 سال تا 120 سال باشد. در این کوچه نوان محبان زهرای عزیز و آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام اینا زنانه خوانی دارن. در ایران بسیار رسم است، کسایی که بودن میدارن. مجالس خانواده خانه میگیرن، هر کس به خانه خود این برکت را میارن، ذکر مصیبت وارد میشه در خانه ها و از اون برکت میگیرن. این کوچه یک حسینیه قدیمی بوده. این خانم ها میرن اونجا، میبینن هر سال که جلسه دایر میکنن، سیاپوش میکنن. موقعی که میرن به چایخانه میبینن که یک خانمی که هیچ نمیشناسن، 1 سال 2 سال 3 سال میبینن در اونجا آمدن مشغول ظرفشویی و اون به اصطلاح گیلاس و ظرف چایی که برای مستمعین آوردن اونها را میشوره، استفاده میکنه. آخر وقت به همه میگن دست مسیده میگیره، قبول باشه انشاءالله از همه رای خودش رو به پیش میگیره. هیچ کس هم جرأت نمیتوانه که بگوید. بین خودشون یک روز گفتن بابا امین خانم کی هست ناشناس، همیشه میآید اینجا خدمت میکنه، آخر بشناسیم از کدام میلانه هست، از کدام محله است، یک تشکری بکنیم، دعوت بکنیم از ایشان، ازش استفاده بکنیم. خب بگذارین حالا سوال نکردیم، الان زشته. اون روز آخر جلسه ازش سوال میکنیم. اون روز آخر جلسه موقعی که شد آمدن
گفتن خانم ببخشید دست شما درد نکنه، آمدین در یک مدت امرای ما همکاری کردیم در ازای ابا عبدالله الحسین کردیم. حالا ما نمیدونیم، میخواییم سالهای بعد خود ما بیاییم از شما دعوت بکنیم بیاییم به ازای ابا عبدالله الحسین علیه السلام. یک وقت اشکای این بیوی جاری میشه، میگه ای عزیزانم، مگر ممکن است که شما محبان من بیایید اینجا برای فرزندم حسین عزاداری بکنید، اما من فاطمه زهرا در مجلس شرکت نکنم؟ فاطمه زهرا در مجلس شرکت داره، در کنار این خواهران نشسته، باید قدرشون رو بدانه. آقای امام زمان در بین ما است، اما من که لیاقتش ندارم یا امام زمان. به هر حال امشب شب اندوه و مصیبت و گریه و اشک و آه و ناله است و هر سالی که میگذره این برکت خون حسین در هر کجا نزدیک میشه. امسال الحمدلله و المنه اونایی که بازم قصد شهادت عزاداران ابا عبدالله الحسین علیه السلام را در کابل گرفته بودن، به لطف نظر آقا امام زمان همه دستگیر شد. جریانش مفصل است، میتونیم به اینترنت وارد. السلام علیک یا ابا عبدالله یا حجت الله على خلقه یا سیدنا و مولانا. چه آماده شدی؟ انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بين يدي حاجاتنا اما یا وجیئا چی میگن اینا؟ یا وجیئا برای شادی روح مقدس آقا امام زمان اطمینان به آقا بده. بگیم آقا جان اگر اون روز آقا ابا عبدالله یاریگر نداشت در این کشوری که همه کفرن، همه بوی از اسلام نبردن، اما تعداد محبان دور هم جمع شدن فریاد میزنن یا وجیعا در رکاب شد، حیوان دید ز پیشه ظالم خراب شد. آنگاه سکینه آمد و گفتا که ای پدر از تاب تشنگی جگر من کباب شد. ابا عبدالله فردا با همه ادعا میکنه، با همه ودا کرد. ابا عبدالله همه را آرام کرد،
اما اونی که آرام نمیشد خواهرش زینب بود. هر چی گفت به خواهرش زینب دید آرام نمیشود. آخر چی کرده با عبدالله؟ با اون انگشت امامت گذاشت روی سینه زینب. زینب هم آرام بگیر، بعد از من زیاد گریه خواهی کرد. زینب آرام شد، صدا زد برادر برو به خدا می سپارمت. اما عبدالله حرکت کرد آمد به طرف میدان. اما اهل عرب می دانستن این ودای آخر زینب. امیر که چند قدم به طرف میدان رفت یک وصیت کرده بود ابا عبدالله به اهل بیت تا سرم را به نوک نیزه نبینید صدایت به ناله بلند نشد. نمیخواهم دشمن صدایتان را بشنود. یک وقت ابا عبدالله نگاه کرد هنوز وارد میدان نشده. صدای اهل بیت بلند شد. زینب از پشت سر صدا میزنه مهلا مهلا یا ابن زهرا مهلا یا ابن نمازو با زینب مهلا چی شده خواهرم؟ مگر نگفته بودم صدایت بلند نشود؟ صدا زد حسین جان به خدا وصیتت را به روی چشم قبول کردم. امین که رفتی یک جمله یادم آمد. یادت است من کودک بودم کنار مادرم زهرا نشسته بودم. مادرم در بستر افتاده بود پهلویش شکسته بود صورتش را نیلی کرده بودن. یک وقت به من یک وصیت کرد صدا زد زینبم اوش داری من کربلا نیستم عوض من زیر گلوی حسینم را ببوسی. اما عبدالله تا اسم مادر شنید از زلجلا آمد پایین نشست. زینب صدا زد حسینم تحمل کن. آمد 7 مرتبه کنار حسین گردش کرد. چی کرد لبها را زیر گلوی حسین. یک وقت دیگرم زینب گذاشت زیر گلوی حسین. اون موقعی که سر حسین در بدنش نبود لبها را به لگای بریده حسین. صلی الله علیکم یا اهل بیت نبوت. اگر کشتن چرا خاکش نکردن؟ کفن بر جسم سجاکش نکردن. صلوات جلیل.